دوره مثل سعید معروف هم خب بالای 100 بازی ملی داره دقیقا. یا قائمی همینطور، موسوی همینطور، یا بازیکن هستن که شرایط ملی رو در بازی‌های رسمی کاملا حس کردن شرایط رو، و حالا می‌بینیم که خب یه مدیریت خوب هم از سوی سرمربی تونسته ما رو به این سطح از والیبال برسونه. رحمان داودی باز هم سرویس او که خطا هم نداره خیلی خوب، اون هم بعد از یک ضربه خوب از امیر غفور. انتهای زمین رو ایتالیایی ها توپ رو جمع میکنن، حالا موقعیت فراهم میشه. فرهاد ظریف، سعید معروف و امیر غفور، مثلثی که خوب شکل گرفت، دریافت، پاس و یک حمله تماشایی ما رو یه امتیاز جلو میرسه. 19-18 باریکلا نگاه کنید، مثل شلاق به توپ ضربه میزنه. سرعت دست عالی او باعث میشه تا توپ هم از بین دستان دو مدافع در زمین ایتالیا جا بگیره. 19-18 امیر غفور، بازیکن 22 ساله تیم ملی کشور ما هست. رحمان داد با دست مخالف توپ رو پرتاب کرد، این دفعه میبینید چقدر خوب. حالا ببینیم نتیجه چه خواهد شد. بچه با چنگ دندون توپ رو بر میگردن، داور اعلام خطا کرده، خطای پنجه دو ضرب رو اعلام میکنه. خیلی با سختگیری زیاد این سوت رو زد آقای خادمی. نگاه کنیم با هم دیگه، این ضربه امیر غفور هست، خیلی به سختی این خطا رو گرفت واقعا. توپ رو بر میگردونن، 19-19 بچه ها در دفاع، و حالا موقعیت برای آشری که خیلی سخت بود. سه مدافع وقتی ارتفاع توپ بالا و بالاتر میده، در واقع این فرصت رو به دفاع مقابل داد. نگاه کنید اینجا رو عرض میکنم، سه مدافع قشنگ خودشون رو میرسونن و پوشش فضای روی تور خیلی زیاد میشه و کار مدافع هم سخت‌تر میشه. یکیش برتای بود، 2.5 متر. 11 کریستیان ساوانی، اولین حضور رسمیش تو اسپانیا بوده، یک امتیاز سرویس حالا میگیره. خوب زد. گفتم کریستیان ساوانی 31 ساله است، بازیکن با تجربه المپیک لندن بوده، با همین تیم هم در المپیک با همین مربی، تقاضا وقت استراحت هم میشه. یک امتیاز سرویس رو از داوودی میگیره، داوودی که خودش هم از ایتالیا امتیاز سرویس گرفت. و وقت ساعتی که تیم ما درخواست میکنه، آقای خولیو ولاسکوی که ایتالیا رو خوب میشناسه، خودش در ایتالیا بوده، 8 دوره با همین تیم ایتالیا قهرمان لیگ جهانی شده، کارنامش فقط یه مدال طلای المپیک رو نداشت. اون بازی به یاد ماندنی که هلندی ها در مقابل ایتالیا در المپیک انجام دادن و ایتالیا رو 3-2 شکست. صحنه زیبا رو از این ست با هم می خیلی سخت شد برای مباشری. یک بار دیگه ساوانی باز هم امتیاز سرویس میگیره، خیلی سخت. شما حساب کنید بالای 100 کیلومتر سرعت توپ هست موقع زدن سرویس، و حالا در والیبال که طبیعتش به این شکلی که ساعد زدن اصلا یک کار تکنیک سختی است، این سرعت توپ باید حالا با ساعد توپ رو به پاسور برسونن. چجوری؟ توپ روی سر پاسور برسید که حالا ساوانی داره از سرویس های پرشیش خوب استفاده. یک بار دیگه فرهاد ظریف بالاخره توپ رو به معروف میرسونه، توپگیری در انتهای زمین، اعلام خطای تور شده از مدافع ایتالیا، داور دوم از ایالات متحده اعلام این خطا رو میکنه. بله درستم، از دفاع کنار سه پرادی به تور برخورد کرد و خطای او رو هم داور به درستی میگیره. 22-20 دفاع میشه، دفاعی عالی از بچه های موسوی، خود نیست اگه میگم بهترین مدافع است دیگه،
اونایی که والیبال بازی کردن میدونن که دفاعی وسط یکی از مشکل ترین کارهایی هست، هم باید بازیکن سرعتی رو در نظر داشته هم بازیکن قدرتی رو. اینجا مثل دستانی که مثل چتر واقعا روی سر زایتسف باز شد. 22-21 یک امتیاز سرویس رو حالا بچه ما میگیرن تا بار دیگه در امتیازات برابر میشه. 22-22 امتیازات دو تیم میشه در ست اول. چه بازی شده این بازی. خطایی که مدافع ایتالیا مرتکب شد. یک امتیاز سرویس هم بچه های ما میگیرن. 22 امتیازات برابر میشه و تقاضی وقت استراحتی که ایتالیایی ها کرد. باز هم همون اتفاق افتاد آقای کرده، باز ما سه امتیاز عقب افتادیم و جبران کردیم و این نشون دهنده اینه که این بچه ها شایسته هر نوع تعریف و تمجید هستن. انصافا در اون جبری که کاملا صداش برای ما که اینجا نشستیم اذیت کننده است، چه برسه برای بچه هایی که تو زمین هستن و چقدر خوب امتیازات عقب افتاده رو برای بار چندم جبران کرده. اصلا تو ورزش شما با تیم خوب بازی کنی پیشرفت میکنی، اگه همیشه با حریف ضعیف بازی کنید و پیشرفت نخواهید کرد. و بازی های تدارکاتی که واقعا ما انجام دادیم، عادل غلامی یه سرویس زد یه امتیاز گرفت، عالی هم زد، دریافت انجام میشه، امتیاز آیا به دست میاد، ضربه خوب مباشری در برگشت، حالا ضربه باز هم دفاعی بچه ما رفته برگشت توپ رو میبینید اینجا و تموم میکنه. 9 زایتسف 23-22 ما میتونست امتیاز 23 رو بگیریم. این قشنگ بود توپ گیری بچه های ما در صحنه که تو این رده بدونید بازیکنان قدرتی در واقع تمام کننده هستن. شما آمار در واقع پاسایی که با بازیکن قدرتی داده میشه تا بازیکن سرعتی رو ببینید چقدر با هم متفاوت هست. 23-22 مباشری داور که امتیاز رو به ایتالیا داد. 24-22 کم تجربگیه در واقع اینطوری اینجا بگیم مباشری هست. 23-22 یک امتیاز حالا ایتالیا پیش میفته. 24 هست و باید ببینیم اینجا چی میشه که امتیاز 25 رو میگیره و ست اول رو به سختی البته 25-22 ایتالیایی ها میبرند. تا شروع ست بعد ببینیم چه اتفاقی. خیلی متشکرم جناب آقای کرده، از شما ممنونیم. واقعا بازی بچه های ما انصافا عالی بود، دست همشون درد نکنه. ست اول تموم میشه، اما بازی قبلی رو که بچه ها انجام دادن دوستان خوب ما آقای معصومی نژاد و بقیه عزیزانمون در ایتالیا گفتگویی کردند و گزارشی رو تهیه کردند که در این قسمت از برنامه دوستان خوب ما آماده کردند. این گزارش رو تقدیم بینندگان عزیز می‌کنیم. انشاءالله در ستای بعدی هم بچه‌های ما با همین قدرت و توان بازی خوبی برگزار خواهند کرد. همین مردم عزیز ما رو من مطمئنم که راضی می‌کنه و خوشنود می‌کنه این بازی که دو بار بچه‌های ما از تو تیم ایتالیا عقب افتادن و جبران کردن واقعا شایسته تقدیر است. اگر گزارش آماده است تقدیم بینندگان عزیز میشه. در آغاز ست دوم در خدمت هموطنان خوبمون خواهیم بود. رقابت‌های لیگ جهانی والیبال، ملی پوشان ایران با پیروزی غرور آفرین بر تیم قدرتمند والیبال ایتالیا، برگ زرین دیگری را به دفتر افتخارات خود افزودند. انتظارشو داشتین که ببریم؟ بله، ما تو ایرانم که سربسان رو بردیم گفته بودیم که میبریم و قطعا بردای بیشتر از تیم خواهند دید. مردممون به عشق مردممون واقعا بازی کردیم، به عشق این مردمی که اومده بودن اینجا تو ایتالیا آتش یه کشور غریبه ما رو حمایت کردن. واقعا دست فکر میکنم تعداد تماشاچی ما تعداد تماشاچی ایتالیایی بالاتر بود. دمش هم دم همشون گرم، ولی واقعا ما میدونستیم که میبریم، برای بردن اومده بودیم تو زمین و خدا رو شکر تونستیم اون نکات تاکتیکی و تکنیکی که به اون گفته بودن اجرا کنیم و بتونیم ایتالیا رو با 3 امتیاز شکست بدیم.
بازی خوب ملی پوشان کشورمان و شور و هیجان وصف ناپذیر تماشاگران ایرانی که از سراسر ایتالیا با مساعدت سفارت ایران در روم و سرکنسولگری کشورمان در میلان به شهر مودنا آمده بودند، به گونه بود که ایتالیایی های حاضر در ورزشگاه را نیز به شدت تحت تاثیر خود قرار داد. شما تیم قوی و خوبی دارید که بهترین و پر افتخارترین سرمربی جهان آن را هدایت می کند. اما مهمتر از همه تشویق پرشور و هیجان تماشاگران ایرانی است که به تیم ایران رویه می دهد. من به تمام ایرانیان تبریک می گویم. ما انتظار نداشتیم که تیم ملی ایران تا این اندازه قوی بازی کنه و اینچنین قدرتمندانه بازی کنه. بلاسکو سرمربی تیم ملی والیبال کشورمان که در دهه 90 میلادی به مدت 7 سال هدایت تیم ملی والیبال ایتالیا را بر عهده داشت، در پایان مسابقه ضمن خرسندی از پیروزی ملی پوشان کشورمان این نکته مهم را هم متذکر شد. مبادا این پیروزی باعث شود که مغرور شویم. در ورزش اتفاق می افتد که در مسابقه تیم ضعیف‌تر پیروز می شود، یعنی همون اتفاقی که برای ما افتاد. تیم ملی والیبال ایتالیا تیم بسیار قوی است و ما باید از آن خیلی چیزها درس بگیریم. ملی پوشان کشورمون یک شنبه شب بازی دومشون رو با تیم ملی والیبال ایتالیا در شهر ساساری واقع در جزیره ساردینیا ایتالیا برگزار خواهند کرد. حمید معصومی نژاد، صدا و سیمای جمهوری اسلامی ایران، شهر مودنا، ایتالیا. خیلی متشکریم از جناب آقای معصومی نژاد و همکاران خوبمون در واحد مرکزی خبر که این گزارش رو در اختیار ما قرار دادن. به هر حال دیدید شور و اشتیاق هموطنان عزیز ما که از گوشه گوشه ایتالیا و بلکه اروپا و کشورهای دیگری خارج از قاره اروپا اومده بودن و تیم ملی والیبال کشورمون رو تنها نذاشتن تا اون نتیجه خیره کننده و به یاد ماندنی به دست بیاد. اما به هر حال ست اول بازی دوم رو هم بچه‌ها بسیار نزدیک و شانه به شانه پیش رفتن و امیدها رو مضاعف کردن که ما بتونیم یه بازی خوب دیگه هم در برابر ایتالیا فارغ از هر نتیجه‌ای که به دست بیاد ارائه بدیم. آقای کرده، تا آغاز ست دوم اگه نکته خاصی در بازی در ست اول نظرتون جلب کرد بشه اشاره کنیم. من باز هم به این مطلب اشاره کنم که طبیعت والیبال ورزش اینه که به هر حال آدم دوست داره که تیم ملی بال حالا آغاز شدن هست بریم و وضعیتشون رو دوست داره که خوب بازی کنه. تا اینجا هم بچه ما واقعا تماشایی بازی کردن. اگر ما از ایتالیا میگیم و مقام هایی که به دست میاد اوورده میگیم، به این خاطر است که ببینید ما در مقابل چه تیمی داریم بازی میکنیم. تیمی که امسال در واقع تونست در المپیک مدال برنز المپیک لندن رو هم به دست بیاره با همین مربی و بازیکن ها. به بازی میریم تا جایی که 1-0 ایتالیا برده و اولین امتیاز رو ما به دست آوردیم و حالا 1-1 با هم برابر میشن. ترکیب ایتالیا همین ترکیب ست اول و برتا هستش که از این توپ دستایی که فاصله داره با تور نمیتونیم بگیم دفاعی خوبی هست. 11 کریستیان ساوانی در ست اول تونست امتیاز سرویس بگیره، کاپیتان این تیم هست. توپش به اوت میده، واقعا توپ به چشم دیده نمیشه. سخته اینو با ساعد گرفتن و به پاسور هم برسه. تمرین میخواد و تمرین و تمرین. سرویس ساوانی رو میبینیم به اوتی. خب آقای براتو دو امتیازات دو تیم هست. امیر غفور داور اعلام خطای تور میکنه. داور دوم از یار شماره 3 سیمون پارودی و ما به امتیاز 3 میرسیم. پاسی که امیر غفور به این شکل به توپ ضربه زد و قبل از اون داور دوم اعلام خطای تور کرده بود. عادل غلامی در ترکیب هست به جای مطمئنن تشکری سویزه. خب او در ست پنجم در بازی با سربستان یادتون هست موسوی یک ضربه تماشایی رو به توپ میزنه. 4-2 بازی اول که دفاعش نکرد. یک ضربه دیدنی از او، دفاعی که کافیست یک لحظه قفلت کنه. 4-2 این برتا هست.
عادل غلامی، سرویس هدفدار او همیشه آزار داده تیم ها رو. به این شکل ضربه موسوی رو میبینیم با تمام قدرت، یه پاس بریده، یه لحظه توپ دریافت شد اما به شکلی نبود که بچه بتونه ازش استفاده کنه. درایسا پاس بریده رو داد و بیرارلی ازش استفاده میکنه، بیرارلی که با بسکتبال هم ایونه خوبی داره. چهار سه، توپ اوت رفته. دراگون تراویسا پنجمین امتیاز برای تیم ما به دست میاد، فاصله امتیاز رو باید بچه ها حفظ کنن. شش امتیاز رو به دست آورده امیر غفوری، سرویس خوب رو میزنه. ببینید دفاع عقب رو کاملا به هم میرزه به صورت جا خالی. چه اشتباهی، این اشتباه ها رو میگم که یه مقدار زحف دلمو بزن، دل آدم میسوزه که خیلی راحت از دست رفت. نکنید زایسف نباید توپ رو میزد، بعد اجازه میداد تا دفاع عقب زمین توپ رو جمع میکرد. خوب هم رسیده بود در واقع دفاع عقب و میتونست توپ رو جمع کنه. به هر ترتیب صحنه رو با هم میبینیم، در حالی که ما در امتیاز جلوتر از ایتالیا هستیم. ضربه‌ای که با هم دیدیم دریافت در زمین ایتالیا، 6-4 به دست دفاع ما برخورد میکنه. این همون جای خالی هست، نکن اینجا توپ میزنه، مسیرش تغییر میکنه، امیر غفور نمیتونه توپ رو جمع کنه. ساوان به دنبال تو بازی رو باز میکنه، رحمان داوود دفاعش میکنه، تو خیلی فاصله داره تو و کار سخت میشه. خب داور امتیاز و توپ رو به ما داده، اعلام خطا کرده و برتا عصبانی میشه و آقای ولاسکو هم با بازیکن ذخیره صحبت میکنه. ببینیم چه اتفاقی، درست هم هست، داور اول به درستی اعلام خطای تور کرده بود، توپ در جریان بود که مدافع به تور خورد. 7-5 ببینیم ما به امتیاز 8 میرسیم که توپ به اوت. 7-6 این زایت سفت بیندن با یک شرط خاصی اسم رو اعلام میکنه. خب توپش به اوت میره، او هم یک امتیاز رو از دست میده. تو این سطح باید سرویسی پریشی زد، اگه ما بخواییم با ایتالیا سرویس تنیسی بزنیم اصلا دیگه بازی نمیشه در مقابل ایتالیا بازی کرد. باید سرویس با قدرت زد تا در واقع دریافت اول رو در تیم مقابل به هم بریزیم، تا بتونیم وقت با دفاع روتو اون کار رو مکملش بکنه، کاملش کنه. آقای برو تو صحبت بکنه، در سال 2010 مربی شد، سرمربی این تیم شد، 2004 و 2003 هم کمک مربی همین تیم ایتالیا بوده. در سال 2012 مدال برنز المپیک لندن، مدال نقره کاپ جهانی در سال 2011 رو به دست آورده. 44 ساله است، یه پسر 8 ساله داره و یه دختر 5 ساله. این ضربه 11 بود، کریستیان ساوان. ما در امتیاز جلوتر از ایتالیا هستیم، ایتالیایی که امسال واقعا تیمش تیم متفاوتی با سالهای گذشته بود و پیشرفت قابل توجهی رو در والیبال به دست برد و میتونیم بگیم به همون ایتالیای سالهای گذشته داره یواش یواش بر سعید معروف. هشت چش، یه پاس بریده و به این شکل خیلی راحت امیر غفور توپ رو در
زمین ایتالیا میخوابونه. حالا اختلاف امتیاز 3 میشه. نگاه کنید تراویسا پاس بریده بعد او تو از روتور اصلا عبور کرد. این صحنه کاملا نشون میده و ما هم ازش خوب استفاده کردیم. سوانی بیشتر پاسا به او و زایتسف داده میشه. به ویژه این بازیکن با تجربه از بغل دست امیر غفور، کریستیان سوانی. خودش در خط سرویس قرار میگیره. توپ به اوت میره. 17 این بازیکن 31 ساله ایتالیا. سعید معروف با امیر غفور صحبت میکنه، تجربه بیشتری داره. خب حمزه زرینی به جای مباشری به زمین میاد تا در خط دفاعی روتور قرار بگیره. حمزه زرینی که بعد از آسیب دیدگی فرهاد قایمی که نتونست به این بازی ها برسه، از تهران خودشو به ایتالیا رسید. داوودی یه پاس کوتاه و عادل غلامی نتونست بره تا رو دفاع کنه. خیلی خوب زد رحمان داوود. 10-8 هنوز امتیاز برتری در دستان بچه های ما هست. به این شکل توماس برتا 105 کیلو وزن داره. آقای ولاسکو که نظارگر بازی هست، یه ضربه خوب است بازیکن تازه وارد ما حمزه زرینی 27 ساله با 198 سانتیمتر قد، عضو باشگاه کاله، که به این صورت توپ رو میخواد از بغل دست یک مدافع. کار تماشای سعید معروف که دفاع رو جا گذاشت. 11-8 نمیرسه رحمان. روم اگر عقب تر بود به توپ میرسید. 11-9 پرادی دریافتی مطمئن. خود حمزه زرینی باز هم از دفاع ایتالیا امتیاز میگیره. حمزه زرینی یک بازی کنه قدرتی خوب در ترکیب تیم ما که تا دفاعی وسط بخواد برسه نیا کنید از همون فضا ضربه رو میزنه. در مقابل دفاع زایتسف امیر غفور رو میگیره. سرویس با اوست. حالا میزنه با قدرت و تماشایی. پاس کوتاه فرهاد ظریف کار حمایت رو به خوبی انجام میشه. فرصت عالی برای بچه ما از پشت خط استفان. اما دفاع میشه امیر غفور. حیف شد. زایتسف این دفاع رو انجام داد با پای بغل میرسه به خودش و امیر غفور رو دفاع میکنه. ما در بازی اول از توپای برگشتم خیلی خوب استفاده کردیم. یک امتیاز سرویس برای ایتالیا. بازی کاملا متفاوت حالا ایتالیا دارن به نمایش میذارن. سه سیمون پارادی بین دو مدافع عقب زمین ما توپ میخواد. حمزه زرینی و رحمان داوودی. 11-11 خیلی سخت واقعا. توپ با چه قدرتی داره وارد زمین میشه و امتیاز از دست رفته رو ایتالیایی ها جبران میکنن و وقت استراحت رو آقای بلاسکو درخواست میکنه. یک بار دیگه میبینید با این قدرت و شدت و همونطور که خدمتتون هستم سرعت بالای توپ گرفتن توپ خیلی سخت میشه. خوشحالی سیمون پارادی رو میده. اما رنکینگ در واقع این گروه هم بگم، ایتالیا خودش سوم جهان هست، روسیه دوم هست، برزیل اوله، تو این گروه صربستان هفتمه، ما 14، آلمان 10 و کوبا 6. کوبایی که رنکی 6 فدراسیون جهانی هست تنها با 3 امتیاز در انتهای
این گروه گروه دوم قرار داره و ما بالاتر از کوبا قرار گرفتیم. بعد از بازی دوم ما در ایتالیا باید به کوبا برن بچه و در هاوانا با تیم کوبان دو تا بازی انجام باز هم تو دریافت نمیشه. سعید معروف تو که هر طوری هست بر میگردونه با زحمت زیاد و تلاش خوب، اما 11 کریستیان سوانی ضربه رو بزن. 13-12 یک امتیاز جلو میفته. یه مقدار بچه ها تمرکزشون رو حالا از دست دادن. رحمان داوودی تعویض میشه، 19 به جای او میاد. سیزده دوازده این بار تو به اوت میره، امتیازات برابر میشه. کمالوندی که بزنه، کمالوندی که زمان زیادی از والیبال دور بود به جهت آسیب دیدگی که او داشت. 13-13 خوش به تور میکنه، از خواهی میکنه از بچه های تیم. 14-13 حالا ایتالیا جلو، ایتالیا که فکر نمیکرد در مقابل تیم ایران اینقدر تحت فشار قرار بگیره و به این شکل پای پای پیش بره. یه پاس کوتاه برای موسوی، پاس کوتاه پشتی که خوب همچین هماهنگ شکل نگرفت بین او و پاسور و تو به تور خورد، اصلا از تور عبور نکرد. 15-13 باز هم برای موسوی، این بار تو پا هر طوری هست میخوابونه در زمین ایتالیا تا ما به امتیاز 14 برسیم. 15-14 به دستش خوب جفت جور نشد، اما در جلوی دستان تراویسا توپ میخوابه. 15-14 عادل غلامی، سعید معروف و کمال، این هم موسوی هست و این هم سه. پرادی آماده میشه برای دریافت توپ از سرویس محمد موسوی، سرویسشو میزنه عالی، همیزن آتی زنان بزنه، همین کارم انجام میده. سعید معروف بلافاصله توپ رو در زمین ایتالیا جایی میده، کسی که خودشو آماده میکرد برای یک دریافت مطمئن نتونست از پس کاربر بیاد، اینجا ضربه رو زد. توپی که داشت هوتن میرفت دو مرتبه خوشبختانه گرفت و امتیاز برای ما به 15 میرسه. تقابل این دو مربی هم خیلی تماشا بیده. 15-15 یک بار دیگه ببینیم اصلا میتونم نه از توپ نمیتونم استفاده کنم. عالی بود سرویس موسوی، واقعا دو آبشار رو زد از فاصله دورتر 9 متر، خیلی قشنگ زد. وقت استاد فنی ببینید دستان کشیده و یک پرش تماشایی و با چه قدرت و سرعت توپ رو وارد زمین میکنه و از سیمون پرادی 27 ساله امتیاز میگیره. تلاش تراویسا هم بی نتیجه می، معروف با ولاسکو صحبت. تکنیکی که چقدر زیبا و تماشایی باعث شد تا ما یک امتیاز رو از ایتالیا بگیریم. در والیبالی که الان واقعا سرویس خودش یک حمله است و میتونیم بگیم 70% حملات به دریافت اول بستگی داره تا بتونه یه تیم از حمله خوبی برخوردار بشه. این ضربه قبلی سعید معروف بود که دستش درد نکنه، سیمون پارادی توپو میگیره و امتیاز رو به ما میده. یک بار دیگه موسوی، تایمی که برای او گرفته شد تا سرویس او رو خراب کنه، باز هم توپ عبور میکنه. 16-15 ما جلو هستیم. زایتسف توپ جمع میشه، به توپ میرسه، موقعیت برای امیر غفور است، ضربش رو میزنه و باز هم رو دفاع میکنه. بره تایم، شناخت کافی ایتالیا حالا داره و تیم بازی اول رو
به اون شکل به ما باخت، حالا خوب شناخت پیدا کرده به نوع آفشار زدن امیر غفور. باز هم امیر غفور زاویه رو در نظر زایتسف با سرویس پرشی کارش آغاز میکنه. 16-16 یک بار دیگه امیر غفور به سرپنجه های دست برتا این بار توپ رو میزنه تا در انتهای زمین هم توپی دریافت نشه. 17 ایران، 16 ایتالیا. سعید معروف، تراویسا همونجا برای زایتسف. این بازی کن 17-17 امتیازات برابر میشه. کافی بود که دفاع وسط ما فریب بازیکن سرعتی رو بخوره و این به این شکل هم ضربه رو کریستیان ساوانی میزنه. 11 کریستیان ساوانی در خط سرویس، هر طوری از تو گرفته میشه به صورت جا خالی. کدوم مهاجم؟ باز هم زایتسف دفاع میشه اما تو به اوت رفت. 18-17 یه لحظه این ضربه زایتسف هست و توی که به دستان امیر غفور برد. زایتسف رو میبینید با آرایش عجیب و غریب واقعا در زمین هم حاضر شده. سوانی سرویس های اون یه مقدار دریافت برای ما سخت کرده. توپ جمع میشه بلند برای عادل غلامی، توپ بر میکرده، یه پاس سرعتی برای برتا. 19-17 حالا ایتالیای ها جلو میفتند. جمعیتی که میدونه اگه این بار تشویق کم بذاره شاید مثل بازی اول بازی رو ایتالیایی ها در کشور خودشون ببازند. که یه لحظه دیدیم سعید معروف جمع میکنه اما در برگشته که ایتالیا از پاس سرعتی استفاده کنه. وقت سرعت رو توی ما درخواست کرد تا از روند در واقع امتیازگیری ایتالیا ها یه جورایی بشه جلوگیری کرد و بچه ها باز هم به همون تمرکز اول برگرد. با شدت خیلی زیادی از دفاع ناکنی برمه و گرفتنش هم خیلی سخت میشه. سوانی یه ضربه خوب از عادل غلامی. 19-18 اختلاف امتیاز کم میشه از بغل دسته برتای 2.5 متر. 19-18 رحمان داودی به زمین اومده. 50% موفق بوده در آبشار روی توپ. سرویسش رو کاملا کنترل شده میزنه برای زایتسف. این بازیکن از پاسی که امیده تراویسا و دفاعی ما که مجبوره با بازیکن سرعتی حرکت کنه با یک مدافع راحتی ضربش رو میزنه. 20-18 ایتالیا جلو هست. ویتوری هم به زمین اومد، همین بازی که الان سرویس رو زد برمی‌کرده. فرهاد ظریف، سعید معروف، باز هم برای حمزه ظریف به صورت جا خالی. خود مدافع کار حمایت رو انجام میده، باز هم ابتکار عمل رو بچه به دست میارن. این بار عادل غلام توپ رو میزنه و امتیاز رو از ایتالیایی ها میگیره. تا به این سادگی ها ایتالیا در امتیاز پیش نیفته. کار تماشایی که
به این صورت روی تور یک امتیاز رو برای تیم ما در بر داره. لوکا ویتوری بازیکن جوان 22 ساله ایتالیا 2019 به امتیاز ایتالیا میرسن. بچه ها ببینیم آتانا غلامی نمیتونه درست ضربه امانوئل 21-19 سیمون پارودی دراگان تراویسا یک امتیاز سرویس رو میگیره. خیلی خوب شب دارن سرویس میزن ایتالیایی ها. ببینید با چه سرعتی توپ وارد زمین شد. خوشحالی این بازیکن که یک امتیاز سرویس رو گرفته. 22-19 باز هم امتیاز گرفته میشه. شاید یک وقت استراحت بتونه تیم ما رو کمک کنه. 23-19 گفتم اگر دریافت اول نرسه کار شرایط خیلی سخت میشه. 23-19 بلند برای زرینی. ضربه حمزه زرینی هم به اوت میره و داور هم سری که تکون میده یعنی تو اوت شده. 24-19 ایتالیا در ست دوم این ضربه زرینی بود. 24-19 به سختی توپ رو بچه ها بر میگردونن و ضربه رحمان داوودی امتیاز 20 رو به ما میده. خیلی سخت شد شرایط. ما در امتیازات جلو بودیم و حالا شهرام محمودی هم به زمین میاد. به این صورت با یک ضربه آرام 24-20 شهرام محمودی امتیاز 25 رو به ایتالیا میده تا ایتالیا حالا دو ست رو از ما ببره و باید منتظر بشیم تا ست سوم که ببینیم شرایط به چه شکلی خواهد بود. یه استراحتی کوتاهی کنیم میریم به پخش شبکه 3 تا شروع ست سوم.